بینندگان عزیز، ما در یک بخش دیگه‌ای در ساختمان انجمن کتاب مقدسه کانادا هستیم با کشیش دکتر روپن داس که ریاست انجمن کتاب مقدسه کانادا رو عهدهدار هستند و صحبت‌های خودمون رو ادامه میدیم از برنامه قبلی که در اون موزه اختصاصی که در مورد کتاب مقدس‌های بسیار قدیمی با هم صحبت کردیم. ولی امروز می‌خوایم در این بخش به خصوص در مورد ترجمه‌های گوناگونی که در سراسر دنیا امروز چاپ شدن و پخش شدن بیشتر صحبت کنیم. Dr. Das, now we are here in a different section of the Canadian Bible Society and you want to show us a little bit more about the various translations that are available for us to visit. There are about 7,000 languages in the world. 7,000 تقریباً زبان‌های مختلف در دنیا وجود دارند. About 3,500 to 4,000 language. The Bible is available in between 3,000 to 4,000 languages in the world already. در حال حاضر بین 3 تا 4,000 زبان کتاب مقدس به این زبان‌ها ترجمه شده. So the Bible is available in all the major languages. کتاب مقدس در تمام زبان‌های اصلی دنیا موجوده. Right across the world, in Asia, Africa, Latin America, Europe, everywhere. در کشورهای آسیایی، افریقا، آمریکای جنوبی و اروپا و همه جا. However, there's about 3,000 to 3,500 languages in which there is no Bible, meaning not just the whole Bible, but no New Testament or even a portion of the Bible available. هولوش 3,000 زبان هنوز هست که هیچ کتاب مقدسی نه کلش نه بخشی از اون کتاب مقدس ترجمه به اون زبان شده. But these languages are really small languages, like maybe 10,000 speakers, 20,000 speakers. این زبان‌های به خصوص جمعیت زیادی ندارن که از این زبان استفاده می‌کنن. مثلا 10,000 نفر، 20,000 نفر به این زبان خاص صحبت می‌کنن. Though they may be small people groups, we don't want to ignore them. با وجود اینکه اینها جمعیت خیلی کوچکی هستند از لحاظ صحبت به اون زبان به خصوص، ما نمی‌خوایم اونها رو هم نادیده بگیریم. Because our desire and the desire of the church worldwide is that people be able to hear God's word in their heart language. هدف ما و هدف انجمن‌های کتاب مقدسه در سراسر دنیا و کلیسا این هستش که همه مردم دنیا به زبان مادری خودشون بتونن در قلب خودشون، در فکر خودشون کلام خدا رو بفهمن. So I want to show you in our library some of the translations we have. We don't have 3,500 translations, but we have many translations. So I want to show you and highlight some of the interesting ones. ما در کتابخانه که در اینجا داریم شاید به اون حد 3,000 3,500 زبان رو نداریم نسخه ها، اما میخوام چیزها رو به شما نشون بدم از زبان‌هایی که در اینجا موجوده. Here we have translations from the Africa region. در این قسمت نگاهی میکنیم به ترجمه‌هایی که در قاره افریقا کتاب مقدس ترجمه به زبان‌ها شده. You will notice many of them use Western alphabets, westernized alphabets. توجه کنید بسیاری از اونها از الفبای غربی و اروپایی استفاده میکنن. It's because in ancient in 200-300 years ago these languages were spoken and there was no written form in them. دلیلش اینه که 300-400 سال پیش بود که این مردم در کشورهای مختلف افریقایی زبان خودشون رو صحبت میکردن اما نوشتاری و الفبا نداشتند. So they created the written alphabets, but they used Western alphabets for the language so that the Bible could be translated. بنابراین در ساختن الفبای اون زبانها از الفبای کشورهای اروپایی و لاتین استفاده کردن که بتونن زبانهای خودشون رو رسمی‌تر و به طور نوشتاری بتونن انجام بدن و در ترجمه کتاب مقدس از این الفبا استفاده شد. These two sections are just Africa, and this will give you an idea just how many languages there are in Africa. این دو قسمتی رو که می‌بینید به ما نشون میده که چقدر زبان‌های مختلفی در افریقا بودن و اینها ترجمه شدن به زبان‌های بومی آفریقایی. But this is not even the complete collection. و اما این هنوز تمام اون مجموعه کامل زبان‌های افریقایی نیستش. One of my favorite sections is the section of
Bibles which are in the language of the indigenous First Nations people of Canada and the US. این قسمت به ما نشون میده زبانهای اقوام بومی آمریکای شمالی که ما معروفن به سرخپوست ها که اینها هم به زبانها و لهجه های خودشون ترجمه شدن. Like with Africa, many of them didn't have a written script, so when the script was developed, it was a westernized script, as you can see in some of these. همطور که در مورد افریقا به شما گفتم، اینها هم این قبایل و این ملت‌های آمریکای شمالی بومی الفبا نداشتن، فقط زبانهای خودشون رو صحبت میکردن و بنابراین در تشکیل و در ایجاد زبانهای رسمی نوشتاری از الفبای غربی و یا لاتین استفاده کردن. But some of them had their own script, so the translation was done into their own script. اما بعضیاشون زبانهای نوشتاری خودشون رو هم داشتن و ترجمه هایی که ما الان داریم به زبانها و الفبای محلی و بومی خودشون هست. The reason this is one of my most favorite parts یه علتی که این خیلی برای من جذبه داره و خیلی من خوشم میاد از این، during the colonial times, a lot of these tribes, they lost their language and they were forced to either learn English or French. در زمانی که کشورهای اروپایی اینجا رو به عنوان کلونی‌های خودشون تسخیر کرده بودن، بسیاری از این قبایل و ملت‌های بومی زبان خودشون رو از دست دادن و شروع کردن به یادگیری زبان‌های اروپایی. But when the translators began to look at translations, they realized that when they lost their language, they lost their culture. و محققین الهیاتی و کتاب مقدس و مترجمین در ترجمه کتاب مقدس متوجه شدن وقتی یک ملتی، یک قومی زبان خودش رو از دست بده، این ایجاد از دست دادن فرهنگ اینها هم میشه. However, in the last 20-30 years, در 20 تا 30 سال گذشته there's an emphasis on beginning to translate the Bible into their own language. تأکید خاصی بوده بر این که ما بتونیم کتاب مقدس رو به زبانهای اصلی این قبایل و ملت‌های بومی انجام بدیم. And not require them to read the Bible only in English or French. و اینا مجبور نشن کتاب مقدس رو حتما به زبان انگلیسی یا زبانهای اروپایی بخونن. I was talking to a senator, a member of parliament in Ottawa. من با یک سناتوری که عضو پارلمان کانادا هستش صحبت می‌کردم. And I was telling her about our translation work among the First Nations people. به ایشون توضیح می‌دادم در مورد ترجمه کتاب مقدس به زبانهای بومی آمریکای شمالی. And when I told her what we were doing, she said, "Do you realize that you're giving them back their culture and giving them back their identity when you give them the Bible in their language?" ایشون به من گفت شما متوجه هستید که با این کاری که دارید میکنید که کتاب مقدس رو به زبان اصلی این اقوام و ملت ها ترجمه میکنید، دارید فرهنگشون رو بهشون پس میدید، هویت نژادی و قبیله و بومی خود این عزیزان رو به اینها پس دارید میدید. In many of these tribes, the only written literature is actually the Bible. در بعضی از این قبایل تنها ترجمه یا زبانی که رسما از اون چاپی وجود داره کتاب مقدس به زبان اونها. Some of the old grandmothers have told us بعضی از مادر بزرگایی که عضو این قبایل هستن به ما گفتند is that they're so excited that the Bible is available that they are teaching their grandchildren their language using the Bible. که این مادر بزرگ‌ها با استفاده از کتاب مقدس چاپ شده به زبان اصلی خودشون دارن به نوه‌های خودشون زبان محلی و بومی خودشون رو یاد میدن. Now I want to show you this is also the Americas region, and then we get to the Asia Pacific region. این قسمت هم باز همون قسمت قبایل آمریکای شمالی بود، ولی الان داریم وارد بخشی میشیم قسمت آسیایی ترجمه ها. And within the Asia Pacific region, you have some of the oldest languages in the world, like in the Middle East. در این قسمت قدیمی ترین زبانهای دنیا در اینجا موجود هستند در ترجمه ها. So you've got Chinese and Korean. زبان چینی، زبان کره‌ای. And you've got a lot of the other languages, like from Fiji.
زبانی داریم از جزایر فیجی. and Cantonese Chinese. لهجه های مختلف چینی که از کانتون. Another Chinese language, but which is a smaller language, which is not Mandarin or Chinese. یک لهجه خیلی به خصوص و ویژه‌ای که جمعیت خیلی کمی در چین صحبت میکنن. And then you've got the Indian languages, Hindi and Bengali. زبانهای هندی در شبه قاره هندوستان که به زبانهای هندوستانی و اردو هستند. So you've got Sinhalese from Sri Lanka. زبان کشور سریلانکا. There is a Tibetan Bible in the Tibetan language. Tibet doesn't exist as a country anymore, but the Bible is there available to the Tibetan people. کتاب مقدسی داریم به لهجه کشور تبت که با این وجود اینکه دیگه کشوری نیست، این قبلا کشور بوده تبت، اما هنوز کتاب مقدس به زبان و لهجه تبتی وجود داره. Besides, I'm drawing a blank on this. That's okay. Okay. Then you've got Urdu, again, very ancient language, Urdu from South Asia. زبانهایی داریم که مثل زبان اردو هستش. And now we get to a very interesting section. This is, as we looked earlier, the Bible was written in the Middle Eastern Greek world. کتاب مقدس Middle Eastern and Greek world, yeah. در کتاب مقدس در خاور میانه و در کشورهای یونانی زبان و در خاور میانه نوشته شده بودند و چاپ شده بودند. So we have the Bible in a number of Middle Eastern languages here. کتاب مقدس رو داریم به تعداد بسیار زیادی از زبانهای ویژه خاور میانه. But I want to show you 3 Bibles which you will find very, very interesting. میخوام به شما 3 کتاب مقدس نشون بدم که بسیار بسیار جالب هستند. This one is a Persian Old Testament Bible. این کتاب مقدس فارسی هستش که از قدیمی ترین ترجمه ها هستند که در دسترس ما هست. It is from 1878. از سال 1878 میلادی هستش. Here is a more modern translation from 1984. It is the Persian Modern New Testament. این ترجمه تفسیری هستش از 1984 میلادی. This is one of my favorites. این یکی از کتاب مقدس‌های مورد علاقه من هستش. This is from 1827. این کتاب مقدس از 1827 میلادی است. What makes this Bible really interesting is that it was translated by one of the great Bible translators and missionaries, Henry Martin. چیزی جالب در مورد این کتاب مقدس اینه که یکی از معروفترین مترجمین کتاب مقدس کشیش هنری مارتین این کتاب در 1827 ترجمه و چاپ شد. Henry Martin had come to India. هنری مارتین به هندوستان اومده بود. And then somebody said you need to go to Persia. یه نفر بهش گفت تو باید به ایران بری. And then he arrived in Persia and he realized that there was no modern translation of the Bible available in Persian. وقتی به ایران اومد متوجه شد که ترجمه جدیدی و معاصری از کتاب مقدس در ایران به زبان فارسی نبود. And he translates the New Testament. و این عهد جدید رو ایشون ترجمه کردند. And soon after that he dies at a very young age. و مدتی نگذشته بود از ترجمه که ایشون در سن خیلی جوانی از این دنیا رفت. And he never knew the impact of his work. و هیچ وقت نمیدونست چه تأثیر و چه اتفاقی خواهد افتاد با ترجمه کتاب مقدس به زبان فارسی جدید. This section is more the European and a little bit of the Middle Eastern, but European, Russian translations, Slavic translations are here. در اینجا قسمت‌هایی می‌بینیم از ترجمه‌هایی که در اروپا به خصوص در زبانه مثل روسی که اسلاویک هستن اونها رو در اینجا می‌بینیم. And then here we see more of the new English translations. و اینجا What you saw there was the old translation. اینجا ترجمه‌های جدیدتر زبان انگلیسی رو می‌بینیم. در اون موزه‌ای که در برنامه قبلی دیدیم ترجمه‌های قدیمی‌تر انگلیسی بود، اینجا ترجمه‌های جدیدتر انگلیسی. So you will see different translations. The King James version. در اینجا ترجمه کینگ جیمز رو می‌بینیم. The Revised Standard Version.
ترجمه ریوایز استاندارد ورژن، the Revised Standard Version by the Common Bible, sort of in language that people could understand. کتاب مقدس همون ریوایز استاندارده و به زبان عامیانه. And a lot of them you'll see here is what's called the Good News Bible, which is in common people's language. و این کتاب مقدس هایی هستن که به زبان های عامیانه تر که ما به فارسی مژده برای عصر جدید رو داریم. I think that's Thank you.